حتما تا حالا برای شما هم پیش اومده که صدایی را از موتور خودروتون بشنوید و دنبال این باشید که بفهمید دلیل این صدا چیه. آیا برای خودروتون خطرناکه؟ خیلی زود باید برین تعمیرگاه یا خودتون میتونین از پسش بر بیاین. سر و صدای موتور ممکنه دلایل مختلفی داشته باشه. ممکنه به خاطر این باشه که موتور درست کار نمیکنه یا اینکه قطعات اون دچار مشکل شدن. امروز ما میخوایم در مورد یکی از رایج‌ترین اونها که بهش دتونیشن ناک یا در حالت کلی انجین ناک گفته میشه با هم دیگه صحبت کنیم. من اکبر کرمی هستم، مهندسی خودرو خوندم و در حال حاضر در قسمت پاورترین شرکت فیات مشغول به کارم. توی این ویدیو از دوره آموزشی خودرو میخوایم در مورد انجین ناک با هم دیگه صحبت کنیم. انجین ناک یا صدایی که از موتور خودرو میاد ممکنه دلایل مختلفی داشته باشه. میتونه دلیلش احتراق بد در موتور خودرو باشه، میتونه این صدا به دلیل خوردگی بولبرینگ شاتون یا همون یاتاقان‌ها باشه، یا اینکه به دلیل کشش زیاد تسمه موتور و خرابی یکی از پولی‌ها باشه. امروز ما میخوایم در مورد یکی از رایج‌ترین اونها، یعنی صدایی که در اثر احتراق بد ایجاد میشه و بهش دتونیشن ناک گفته میشه با هم دیگه صحبت کنیم. قبل از اینکه شروع کنیم، اگه هنوز کانال ما را سابسکرایب نکردین توی کانال ما عضو شین تا شما هم در جریان ویدیوهای بعدی ما قرار بگیرید. خب بذارین از روی شک با هم پیش بریم و ببینیم که دتونیشن ناک یا صدای حاصل از احتراق بد چطوری اتفاق میفته. همونطور که توی شکل میبینید ما یه موتور 4 زمانه را اینجا داریم که یک موتور بنزینیه. توی ویدیوی مربوط به موتور خودرو براتون توضیح دادم که یه موتور 4 زمانه چجوری کار میکنه. توی مرحله اول سیکل موتورهای 4 زمانه در حالی که پیستون داره به سمت پایین حرکت میکنه، مخلوط سوخت و هوا وارد سیلندر میشه. توی مرحله دوم همونطوری که در شکل اول میبینید پیستون به سمت بالا حرکت میکنه و مخلوط سوخت و هوا را به اندازه مشخصی فشرده میکنه. در مرحله بعد یعنی مرحله قدرت شکل دوم در زمان مشخصی شمع جرقه میزنه و باعث اشتعال مخلوط سوخت و هوا در داخل محفظه احتراق میشه. این اشتعال از نقطه‌ای که شمع جرقه میزنه شروع میشه و به سرعت در تمام محفظه احتراق گسترش پیدا میکنه و باعث احتراق تمام مخلوط سوخت و هوا در محفظه احتراق میشه. و خب با نیرویی که ایجاد میکنه پیستون به سمت پایین حرکت میده. وقتی که شمع جرقه میزنه و جبهه احتراق به سمت پایین حرکت میکنه، این باعث افزایش فشار در بقیه نقاط خارج از جبهه اصلی احتراق میشه و وقتی فشار بالا میره توی این نقاط خب دما هم افزایش پیدا میکنه و همونطور که توی شکل سوم میبینید این احتمال وجود داره که مخلوط سوخت و هوا در بعضی نقاط خارج از جبهه اصلی احتراق به دلیل دما و فشار بالا به صورت خود به خودی دچار احتراق بشه که این احتراق با جبهه اصلی احتراقی که از سمت شمع در حال گسترشه برخورد میکنه و باعث ایجاد صدا میشه و خب احتمالاً صدمات زیادی یا به قطعات موتور بسته به شرایط به ویژه در دورهای بالا وارد میکنه. در اصطلاح بهش ناک یا پینگ گفته میشه، به این خاطر که صدایی که تولید میشه کاملا قابل شنیدنه و شما میتونید اونو به طور واضح بشنوید. پس ناک زمانی اتفاق میفته که احتراقی جدای از اونی که توسط شمع ایجاد میشه خارج از جبهه اصلی احتراق به وجود بیاد و با جبهه اصلی احتراق برخورد کنه و باعث ایجاد صدا بشه. یه بار دیگه این نکته را بگم که دتونیشن ناک تنها به دلیل افزایش فشار و همچنین افزایش دما در داخل محفظه احتراق اتفاق میفته.
که این افزایش فشار و افزایش دما به دلیل گسترش جبهه اصلی احتراقه. خب بریم ببینیم چرا این دتونیشن ناک توی موتور خودرو اتفاق میفته و چه کارهایی میشه انجام داد که از ناک جلوگیری کرد. بعضی از این کارها مربوط میشن به طراحی موتور که دست ما نیستن و بعضیاشون باید توسط کارشناس خودرو انجام بشه و بعضیاشون هم چیزهایی هستن که انجامشون خیلی آسونه. همونطوری که در ویدئوی مربوط به عدد اکتان توضیح دادم، اگه بنزینی با عدد اکتان پایین‌تر از اون چیزی که سازندگان خودرو گفتن استفاده کنید، به موتور خودرو آسیب وارد میشه. عدد اکتان معیاریه برای اندازه‌گیری مقاومت یک سوخت در برابر احتراق خود به خودی. خیلی‌ها به خاطر این که از دستورالعمل خودروشون و عدد اکتان بنزینی که باید مصرف کنن اطلاع ندارن، بنزین‌های با عدد اکتان پایین‌تر را که ارزان‌تر هم هستن انتخاب می‌کنن که این موضوع باعث ایجاد ناک و آسیب رسوندن به موتور خودرو میشه. پس وقتی شما به این مشکل برمیخورید میتونین بنزینی با عدد اکتان بالاتر مصرف کنید و نتیجه اون را روی کارکرد موتور خود چک کنید. توی ایران تنوع بنزین عرضه شده خیلی زیاد نیست. بنزین معمولی دارای عدد اکتان حدوداً 87 و بنزین سوپر دارای اکتان 94 یا 95. کار دیگه ای که میشه انجام داد اینه که تایمینگ موتور خودرو رو عوض کنید. یعنی زمان جرقه شمع رو تغییر بدین تا این مشکل حل بشه که این کار حتما باید توسط کارشناس یا مکانیک خودرو انجام بشه. کار دیگه ای که میشه انجام داد تغییر در طراحی موتور. میشه نسبت تراکم یا نسبت فشرده سازی را کم کرد که بتونیم سوخت هایی با عدد اکتان پایین‌تر در موتور استفاده کنیم. وقتی نسبت تراکم کمتر باشه، چون فشار کمتری در زمان احتراق در محفظه احتراق ایجاد میشه، میتونیم از سوخت هایی با عدد اکتان پایین‌تر توی موتور استفاده کنیم. چیز دیگه ای که ممکنه دلیل دتونیشن ناک بشه مخلوط هوا و سوخته که در هر سیک وارد سیلندرها میشه. زمانی که مخلوط سوخت و هوا ضعیف باشه، یعنی سوخت کمی نسبت به هوا توی مخلوط وجود داشته باشه، این ممکنه که باعث دتونیشن ناک در موتور بشه. دلیلش چیه؟ بدون سوخت کافی در هر سیلندر وقتی شمع جرقه میزنه، این مخلوط به اندازه کافی سریع نمیسوزه و این باعث انفجارهای متعدد در نقاط مختلف میشه. خرابی سنسورهای اکسیژن، انژکتورهای سوخت، پمپ بنزین یا سنسور هوا میتونن دلایلی برای ورود مخلوط هوا و سوخت ضعیف به داخل سیلندرها باشن. خوشبختانه توی خودروهای مدرن دتونیشن ناک مشکل خیلی جدی نیست، چون نسبت هوا به سوخت، انژکتورهای سوخت و زمانبندی ها همه تحت کنترل سیستم منیجمنت خودروه. توی این خودروها حتی یک سنسور ناک وجود داره که این ضربات را میتونه تشخیص بده و اینکه به واحد کنترل و منیجمنت موتور اطلاع رسانی کنه تا این مشکل به صورت خودکار توسط سیستم کنترل خودرو حل بشه. اگه توی این خودروها دتونیشن ناک اتفاق بیفته، احتمالاً دلیلش خرابی این سنسور یعنی سنسور ناکه. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. اگه سوالی داشته باشین میتونید در پایین این ویدیو در قسمت کامنت ها مطرح کنید تا با هم دیگه در موردش بحث کنیم. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین، ازتون میخوام به خاطر حمایت از گروه ما کانال ما رو سابسکرایب کنید تا شما هم در جریان ویدیوهای بعدی ما قرار بگیرید.